نصیب گردید اکنون دیداری آن بیت الله، نصیب گردید اکنون دیداری آن بیت الله. مبارک باد بر شما این فریضه ذوالعلا، حاجی بیت خدا گشته اید پاک و صفا. نصیب گردید اکنون دیداری آن بیت الله، نصیب گردید اکنون دیداری آن بیت الله. حاجی صاحب حبیب الله گردیده چهره لمان، فیوزاتی ظلمنان گردیده اکنون ریزان. شهر زیبای رسول جرد نمود قدردان، شهر زیبای رسول جرد نمود قدردان. حاجی صاحب حبیب الله گردیده چهره لمان، فیوزاتی ظلمنان گردیده اکنون ریزان. شهر زیبای رسول جرد نمود قدردان، شهر زیبای رسول جرد نمود قدردان. خوش آمدید میگوییم این همه فرزندانتان، عبدالرحمن نیازی این جگرگو شیطان. دکتر صاحب حاجی مراد عزیز و دلبندتان، دکتر صاحب حاجی مراد عزیز و دلبندتان. خوش آمدید میگوییم این همه فرزندانتان، عبدالرحمن نیازی این جگرگو شیطان. دکتر صاحب حاجی مراد عزیز و دلبندتان، دکتر صاحب حاجی مراد عزیز و دلبندتان. عبدالله جان و حمزه جانی دو گلی نورسا، تبریگویان بر شما ای پدر جان عزیز، مبارک حج شما ای پدر جان عزیز، مبارک حج شما. عبدالله جان و حمزه جانی دو گلی نورسا، تبریگویان بر شما ای پدر جان عزیز، مبارک حج شما ای پدر جان عزیز، مبارک حج شما. مبارک باد بر شما این فریضه ذوالعلا، حاجی بیت خدا گشته اید پاک و صفا. نصیب گردید اکنون دیداری آن بیت الله، نصیب گردید اکنون دیداری آن بیت الله. مبارک باد بر شما این فریضه ذوالعلا، حاجی بیت خدا گشته اید پاک و صفا. نصیب گردید اکنون دیداری آن بیت الله، نصیب گردید اکنون دیداری آن بیت الله. این ولایت فاریاب شهر زیبا و مجلا، مسکن از بر شما از قدوم حاجیان شده زیبا و رعنا، از قدوم حاجیان شده زیبا و رعنا. این ولایت فاریاب شهر زیبا و مجلا، مسکن از بر شما از قدوم حاجیان شده زیبا و رعنا، از قدوم حاجیان شده زیبا و رعنا. امان الله برادرت اکنون از شاد و خورم، تبریک گفت برادرم قلندر قربان اغلو گل میندازه گردنت، قلندر قربان اغلو گل میندازه گردنت. امان الله برادرت اکنون از شاد و خورم، تبریک گفت برادرم قلندر قربان اغلو گل میندازه گردنت، قلندر قربان اغلو گل میندازه گردنت. مبارک باد بر شما این فریضه ذوالعلا، حاجی بیت خدا گشته اید پاک و صفا. نصیب گردید اکنون دیداری آن بیت الله، نصیب گردید اکنون دیداری آن بیت الله. مبارک باد بر شما این فریضه ذوالعلا، حاجی بیت خدا گشته اید پاک و صفا. نصیب گردید اکنون دیداری آن بیت الله، نصیب گردید اکنون دیداری آن بیت الله.
این سرود زیبا و رنگین به مناسبت تشریف آوری الحاج حبیب الله خوانده و سروده شد به فرمایش پسرانش عبدالرحمن نیازی، دکتر حاجی مراد نیازی، عبدالله جان نیازی و حمزه جان نیازی و به فرمایش برادرانش امان الله قربان اغلو و قلندر قربان اغلو با آواز جلالالدین حکیمی. نمبر ارتباط 072 66 78 18. حاجی بیت خدا گشتید پاک و صفا، نصیب گردید اکنون دیداری آن بیت الله، نصیب گردید اکنون.